سلام و درود، خوش آمدید به پارت ششم از بلاسفمس 1. و خب تو پارت قبلی هم که کلی کار انجام دادیم، این قسمت ها رو باز کردیم و یه بخشی از یعنی یه بخش اولیه پایان سوم بازی رو شروع کردیم. اینم راستی من از اینجا بردارم که اینو قبلا رفتم و برداشتم. حالا ما باید یه کاری کنیم با این، چون 20000 تا دونیتمون هم زدیم دیگه میتونیم راحت به اینجا سفر کنیم. اینجا یه اتفاق خیلی جالب میفته وقتی میایم اینجا. Sister, I know you are there. Even if I can't see you, hear my plea. After your departure, it is now my turn to prove I'm deserving of our captain's trust. I will not fail, Chrysanta. And may the greatest of pains devour me if I let the penitents through this door. On your guard, penitent one. یکم کلش تخمی میشه، بعد یه حالت جرقه میزنه و That elusive light. خواهرش میبینه. It can't be her. Is that true, sister? خواهرش بهش گفت که چه اتفاقی داره میفته و اینا. Is this really the sublime light of your virtue? پشمش ریخته. So, you have received the much esteemed and blessed favor of my sister. With her blessing, she has given you the ability to hear her noble voice, full of grace. اوکی، تموم شد بکنم. آره گرزشو برمیداره. Penitent one, where you were anointed, the penitent از will اینجا بعد be in... میگه که چیکار کنم، یه دونه ابیلیتی به ما میده و اینا چیز مهمی نیست. این میره. ما اول اصلا من یه لحظه برم وارد اینجا بشم. یه حالا اینجا اومدیم که سریع بریم وارد چی؟ سلام علیکم. و خب اسم این یادم نبود چی بود، بسا یادم نمیاد. این آخر باز باید که کلش تخمی شده که الان اومدیم. اوکی یه لحظه هستیم، من به جای این فعلا بیام اینو بذارم با 4 تا مرده صحبت کنیم. اینا فکر کنم این برکه چی یه دونه دست اینجا داره، اینا فعال میکنیم. بریم بالا. اوکی سلام علیکم خدمت شما. خب برگردیم. این بخش که راستی برای چیزه، کجاه؟ DLC بازیه. بخش DLC بخوایم بزنیم فقط برای این اومدم کویک سیلوا بخش DLC بازی وقتی بخوایم انجام بدیم اینجا برامون باز میشه. برو اینور. اوکی این 20000 تا رو حتما دونیت کنید، یعنی خیلی کارتون جلو میفته. حالا من بعد بیام فکر کنم اینجا، همینجا ساده میام اینجا، بیاییم همینو میریم اونجایی که میخوایم برسیم. دقیق نمیدونم کجا بود الان. جلوتره. بعد اینجا میومدم 2 تا پول بالاخره جمع شد. خاطر پارت قبلی هرچی پول داشتیم به فنا دادیم. اینجا یکم خطریه، بعد سریع پیش برید. بیدم میگه بعد سریع برید تا اون از بین نره. خب به بالا که دیگه رای نداره، اینو میگیریم و همینو میریم. دوتا هم یه صحبتی داشتوش. اینا فکر کنم یه بخشی از داستان بازی رو داره. من همین این ور کلاسیسون برمیگرده. بعد از بالا برم اینجا بیافتید پایین میمیرید، حواستون باشه. خب اینجا گرفتیم. میبینید گرزش اینجاست. میایید و میبینید که اینجاست. این اولین کلیسا یه کلیسای مخفیه. اینو به ما میده که چی؟ ما این میتونیم یه کار دیگه بکنیم. حالا بریم فعلا دیگه همینقدر کار داشتیم. یه لحظه هنوز اون قدرت رو نگرفتم. خب اینم از این. خب اینجا دیگه کار نداریم. از اینجا به بعد دیگه حالا اون تیکارم شاید بریم باز کنیم، ولی خب حالا از اینجا به بعد و من نظرم دیگه آره بدش کن بریم همین بر همینجا. اینو خیلی دلغکم واسه خب این چیه؟
اینا یارم نبود. خب 17 هم گرفتیم از 38 تا. اینجا خیلی از این تیکای چیز داره که زیر پاتون میشکنه، حواستون باشه. خب برگردیم بالا، هم راه داره بعد بریم بالا هم. دیگه اینا رو نمیزنم چون به پولشون نیازمند نیستم. ای بابا خیلی بابا. خب میگم اینا لاکر داره خیلی. پشمام ولم کن. برو دهن سرویسش دهن سرویس میگردم. خب حواستم اینو باشه. اینجا از اینجا اگه بیاید بیافتید رون که دیگه یه راست میشین. الان زیاد درگیر رو نباشید. اینجا خب این استو خب میاد اینجا و اینو برام بده. بعدا هم میشه داله. خب خب برگردیم این ورو. فکر کنم نه اینجا هستیم. برین شما گیری کردیم با شما داکی. اینم از اینجا وردارین. سینا کدومه؟ یه دونه خاره. هنوز از اینا نگرفتم. ای بابا. خب بلش یواش یه لحظه. اینم از اینجا و اینم میتونه به طبیب آلبرت رو شکلات کنم. همه رو بردارم که دیگه چیزی نمونه. اینا برای ما شاخ شده خدا وکیلی ها. خب دیدم آجه این تیکه شکسته است. سازم رفتم روش. خب الان برگشتیم. اینا هم یه کمی که با اون مشکل دارم. من فکر کنم اینجا اینو بزنم. آره اینجا هم گرفتیم. Let's go. اینجا هم با داداشمون دوباره چیز داریم. میخواد یه دونه چیز هست اینجا بکشیم براش. با این هم از این برمیگردیم پیشش میگیم آیتم شما میده. خب این هم از آخرین آیتمی که از این داداشمون قرار بود بگیریم. همینو بریم داخل اصل ماجرا. از اینجا بعد تازه وارد اصل دیگه میریم از اون زمانیش. از اینجا بعد بازیه که من ترای هات تخت خیلی بریم که زودتر بتونیم تموم کنیم. خب let's go. اینجا به بالش راه داره. از اینجا نمیتونیم میریم از اون ورا. اینجاست که اصل ماجرا آشنا میشیم که یه درختی هست. خب اینم کاتب کاستودیا خودش دقیقا نمیدونه قضیه چیه. خب یه جوری خبر داره ولی خب نمیتونه سر اینکه اون خدای مثلا شاید بلای سرش بیاره نمیتونه این حقیقت رو به کسی بگه. و خب یه چیزی توی این مایه هست. اینجا پایینم راه داری هستیم. اینجا آره میگم اینجا در داره. حواستون باشه بهش. یکی دیگه به مانه همون اضافه شد. let's go. این ور اینجا فکر کنم با یکی از تخمی ترین تخمی ترین بخشه خیلی رو مخم. حتی اگر اون چیه اونی که در برابر گاز و اینا ازتون محافظت میکنه اونم حتی داشته باشید بازم اینا بهتون دمیج میزنه. یعنی بخش کتابخونه خیلی رو مخه. اینا که از همشون بدتر. اینا دیگه با ابیلیتی میزنن چون با خب
های یه حسی به میگه نه اینجا در مخفی نداره. الکی اومدیم داره برمیگردیم چون از این درها زیاد داره بازی. بعد اکثرانش هم از یادم رفته. الان این دیگه مجبورم اکثران رو بزنم دیگه الان هرچی که هست. از اینجا خب حالا باید این کلید یه در زندانی رو داره که اونجا یه فردی زندانیه دهنت سرویس. اون برامون یه حقیقتی رو باش میکنه. سکون داد از اینجا یه از سر مجبوری من کار روزانی اونو من چی کار شد؟ خب اینم از این بخش. بریم بخش بعدی. خب از اینجا یه دونه از 7 کدام اینجا قرار داره. کاری نداریم باش. کتابخونه واقعا رو مخ. اینا هم رو مخترش میکنه مثلا. بابا ویله هم گیری کرد نماشا. نمیرم هنوز خیلی کاره. اینجا باید اینجوری یس. این در واقعا خیلی انسان هشت میزونی خودم شانسی اولی بود پیدا کردم دوستان بفهممش. یه لحظه اینجا نه اینجا نداره هیچ. بریم قسمت بعدی. نه این قسمت قبلا کامنتوز باز کنیم. خب این از این بیا از این تیکر باید تیکری اشتباه گرفت ولی خب مهم نیست. خب حالا سریع باید اینو باز کنیم بپریمش. پدر خب اینا واقعا رو مخن. اصلا فکر اینم نباشید آقا مثلا باید فایت ولش کن. اینجا برای خودتون راحتون رو بگیرید برید. اینا اصلا کار نداشته باشین. خیلی رو مخن. این از اینجا بریم قسمت پایینش رو باز کنیم. کتابخونه رو فقط ما چه زودتر تموم کنم. اینجا در مخفی داره. مثلا پولاش باشم فلکس هم پر کنم. ایسا برش کن 2 تا فلکس اضافه یه دونه باشه. بس اینجا هم در مخفیه و به قسمت جنون یه دونه اضافه میکنه اینجا. بعدی هم گرفتیم. دقیقی یادم نیست چند تا الان گرفتیم. ولی فکر کنم 3-4 تایی تا الان گرفتیم. بقیه‌اش هم همین روال باید بگیریم. بیا اینجا. این قسمت اینجا نمیدونم دقیقا باید چی میکردیم ولی این دره باز میشه. الان من اینجا رو یه مارک میزنم. علامت سوال میزنم. اگر یه ویدیو چیزی دیدم حتما میام اینجا رو ببینم چون خودم نمیدونم. بعد روی ویدیو چیزی بفهمم. اینو یادم رفته ایشون یادم نیست. ابوالفضل یواش
رد میشه. what the fuck. ست بالا رو میبینید، اون از فکر کنم بالا میشه رفت، من نمیدونم. آره از بالا. من یعنی ول کنم باشه. این هم از این از اینجا. اینجا بریم با یه دونه باس فایت قراره فایت بدیم. حالا من فعلا برم قسمت بالا رو باز کنم. سلامی درود. اوکی بریم اینجا. چی داری برای ما؟ شما چیزایی داری که من خودم قبلا اصلا یادم نیست گرفته بودم یا نه. این بخش هم هنوز هست، باید بریم پایین هم بریم راستی. از من بیام اینجا. این بخش که کامل رفتیم. پدر تو این بخش خب از این یه فکری برای اینجا اندازم. یادم نیست چجوری بود، ولی خب فکر کنم آره این از اینجا بعد اینو به این چجوری بود. آها اوکی. اینو از این بخش اینو گرفتیم. برو اونور. با اینی که رفتیم میریم بالا. کتابخونه خیلی قسمت‌های عجیب و غریبی داره. بعد سریع بازش کن. نبخش اینو بعد اینو باز. یه لحظه چی شد الان؟ اوکی. الان که این رفت اینجا من باید بیام اینو فعال کنم تا این بیاد اینجا، بعد بیام اینو فعال کنم. باز شو دوتاشون با هم بیاریم. اوکی. یا خیلی رمز و راز اینجوریه مثلا. این داره چی کنم؟ بیا خوبه؟ آی خب چی میگی تو؟ اوکی هم گردیم میریم اینجا. داشتمون اومده دمه اوکی اینو با ما داد. خب یواش فکر کنم کار چیزی میگی برام. اوکی روی چی نمیم چون چیز رو میگه کم عصبی هم دارم. نمیشه از سرعت شد برو. همین میایم اینجا. میگم 20000 تا رو بدید دیگه واقعا کارتون راحت میشه. سریع با یه دونه کلیک. الو کجا میری؟ اینجا. خب حالا باید بریم وسط بالا. لیتس گو. بای بای. What the fuck. انشالله که اونم مردی. نه مردی چرا؟ به دلغه ای کسی بابا این چی گیری کردیم. آی خدا ولم کن آقا. این بابا دلغه که هرچی میکشیم از توه. برو بابا سیکتیر. اوکی
اینجوریش گیریم ها. خب فکر کنم بخش کتابخونه تکمیل شد. یه بخش پایینی داره اونجا مونده. حالا یه قسمت دیگه که الان کجاییم؟ که برگردیم پایین. خب حالا که کتابخونه رو تکمیل کردیم میریم اینجا. شاید یکم طولانی هم بشه، ولی خب میگم بریم اون باس فایتش هم بزنیم دیگه آقا. کی به کیه؟ این تابلو حواستون باشه. اینا نمیمیرن اصلا، تو فکر نمیشه اینا رو بشه. پشما نه همه بازی. خب let's go. سلامی درود خدمت شما زار گرامی. چی میگی تو؟ این ور بای بای let's go. اینجا هم یه دونه شاپ داره، فکر کنم یه دونه کلید طلایی. آره یه دونه فلاکس و یه کلید طلایی میده. 9000 تا گرون فروشی میگه. 9099 تا چش دهنت سرویس بابا. قدیم اینقدر گرون نبوده. قدیم وجدانن اینجوری نبود. به به مردیم نمردیم. آی حالا دیگه مردیم. گیری کردیم بالایی. آی شت. اوکی من ردش. سلام درود خدمت شما دوستان گرامی. نمیتونم برم اون ور. یکی در اینجا رو بایستی من برم باز کنم. سلام. آره داشت اینا رو بده. خب این از این بخش. خب اینا رو برگردین که یکی بیم این ور یکی هم که اینجا. سلام. یک سیلوا سیلوا بود نه میگم دیگه بزنیم و خب 22 تا اینم پیایین. این ور فکر کنم یه دونه در داره. آره اینم از اینجا. let's go. خب این از این 2 تا دلغک. ببینیم حالا چه خبره. یه دونه اینجا میمونه. همون صاف برگردیم. البته نمیشه از اینجا برگشت. خب حافظ مایی از من قوی تر. اونجا شاب بود 200 علی که برگشت. سر کوچتون بابا. اینجا یه چیز مخفی اینجا ماجی. من باید یه دونه ویدیو قرارش ببینم. اینا حتما تکمیل میکنم برای DLC. تکمیل بریم. یعنی هیچی رو جا نمیندازم چون DLC مهمه و خب 100% کنم بازی باید کنم. بسم الله. همین کم داشتیم که نمیشه باشه. چقدر جون داره دیگه. اوکی به آقا بنازم. بالاخره تونستم برم. دهنم سرویس شد. تو این حرکت ها واقعا You have found Snow. این بعد یه چیز براش پیدا میکردم و بعدش رو تازه لازم شد بهش نشون بده. عجیبه. مهم نیست هرچی هستی. اوکی این خیلی مهمه. خیلی چیز باحالی هم هستا. این نصف چیزای بازی میتونیم بگیریم. یه دونه دیگه آیتم هست اونو بگیریم دیگه کار جمعه. من اینو بذارم دیگه. هر جا مورد دیدیم سریع میذاریم. حالا احوالی میکنیم اون مورد و
اینجا با یه دور باس فایت قرار فایت بدیم. لیتس گو. بیا اینجا بودو. اینجا از این برمیدارم. نه یعنی اینجا نباید باشی ها. نه یه دفعه نگاه. چی بیا اینجا دفعه وارد خالی کنم. یه زیاد سختی نیست هی واقعا چه سخت. خیلی دارم مسخره بازی میکنم باشم. این واقعا چیزی نیست. اینقدر بخواد از من جمع شد. اینجا این دسته کم دارم میرم شد. او یه برو یه شاتا الان منو میکشه. خدایی نگاه کن. یا بابا بی اوکی این از آرامش ابدی. let's do this. بریم این وریه. ما اینو بیارم پایین. یه لحظه اینو بزنم. دکمه یو رو راستی اگه بگیریم میتونه ابیلیتی رو پر کنیم. با این میریم بالا. لیتس گو. اینجا نه چیزی نیست. سلامی درود. چی داری؟ یه داره ماسک داره. این باز کلش تخمی تر شد. I see everything from behind this point of the dried tree in which the miracle has reincarnated me. اوکی یه لحظه. یه میبر. اینا فکر کنم آخری شد. 3 تا بشه. آره 3 تا بیشتر از این نمیشه پیدا کرد. 3 تاشو گرفتیم. همینو برگردیم. میا کولپا مونم. 18000 تا پول دارم. لیتس گو. یکم لول بدم به میا کولپا. یه دونه اینو میگیرم. اوکی و نگه دارید. نه اینو میگیرم و نه اینا رو نمیگیرم دیگه. اینا باشه برای بعدن. این 12000 تا هم باش احتمالاً برم اینا وسط شاپ رو بگیرم. بریم سمت اسم پوینت. این از خب فکر کنم برای این ویدیو کافی باشه. واقعا اپیزود طولانی شد و خیلی کار انجام دادیم. کتابخونه رو کلا رو آزاد کردیم و یه ابیلیتی خیلی باحال پیدا کردیم که اینو کاربردش رو قسمت بعد بهتون میگم چه کاربردی داره. قسمت بعد حتما بهتون میگم و خیلی ممنون که تا آخر ویدیو تماشا کردید. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشین. میبینمتون تا ویدیو بعد. فعلا